سلام دوست عزیز، خوش آمدید به یک آموزش دیگر برنامه اکسل. در این ویدیو میخوایم برای شما از قسمت کامنت درس امروز ما را شروع بکنیم. خب خود کامنت به معنای نظریه است. ما هرگاه بخوایم در مورد قسمت مشخص از جدول نظر بدهیم، ما از گزینه چی استفاده میکنیم؟ کامنت، که میتونیم ما نظر ما را بدیم. پس مثلا میخوایم یک جدول داریم، میگیم در اینجا بشیر در ماه بعدی یا در همین ماه مثلا غیرحاضری داره، باید نظر به غیرحاضریش ماشش کاسته شود. پس این میخوایم که ما برش دکومنت بگذاریم تا نظر به می کامنت این راپور ماش یا همین ماشایی که برای میدور اصلاح بکن. پس بالای بشیر کلیک کردیم، حالا بالای کامنت کلیک میکنیم و در اینجا ببینید صفحه کامنت ظاهر شد و نام یوزر ما میاد بالا. میتونیم این پاک بکنیم، تغییر هم بدیم. مثلا برام کاستن ماش گرفتیم این وانشه و در زیرش نوشته میکنیم بشیر در این ماه حدود 3 روز غیرحاضری داشته، باید ماش اش نظر به 3 روز کاسته شود. به این شکل میخوایم به کس دیگه نظر بدیم، مثلا به بهرام کلیک میکنیم، میگیم کامنت و در اینجا میگیم افزودن اضافه کاری. میگیم بهرام خارج از اوقات کاریش همه روزه به مدت بیشتر از 3 ساعت کار نموده است، باید برایش امتیاز اضافه کاری در نظر گرفته شود. با همین شکل میتونیم به شریف هم یک کامنت بگذاریم. خب هر کامنتی که گذاشت. حال بین زمانی که ما به هر اسم کلیک بکنیم یا توقف بکنیم، بالایش نامش مستقیم برای ما امو کامنت مورد نظر نشان میده. میتونیم از طریق next کامنت به کامنت بعدی بریم، ببینیم به کامنت بهرام نشان میده، کامنت شریف بر ما نشان میده و پریویوز میتونیم به کامنت یا نظریه قبلی بریم. شو ان هاید کامنت. شو ان هاید کامنت چی است؟ زمانی که بالا هر اسم کلیک کرده باشیم، اگر هاید بگوییم کامنت ما رو پنهان میکنه و اگر شو بگوییم بدون از یک توقف کنیم، همون کامنت بر همیشه نمایان باقی میمونه. مثلا بهرام کلیک میکنم میگیم شو کامنت، و به شکل شریف کلیک میکنم میگیم شو کامنت. پس میتونم در کدومش کلیک بکنم، یک بار شو میشه، پس دوباره هاید. این بار اگر کلیک کنم بالای شو ان هاید کامنت، این بار هاید میشه. اگر شوال کامنت بگیم در یک بار تمام کامنت ها نشان میده و اگر این از انتخاب بکشیم تمام کامنت ها در یک بار پنهان میشه. اگر بخوایم کامنت نباشه، بالای نام مورد نظر کامنت دو قرار داره کلیک میکنیم یا همون نام انتخاب میکنیم و بعد میریم بالای چی دلیت. کامنت همون نام یا همون شخص یا همون اجره که بالاش کامنت گذاشته بودیم پاک شد. به این شکل بشیر کامنت داره، اگر انتخابش بکنیم دلیت بگیم کامنتش پاک میشه. به این شکل شریف میتونیم بگیم کامنتش پاک شد. ببینین پس من میگم کامنت ها بیان، اگر کدام کامنت اشتباه شده باشه، مثلا کامنت شریف اشتباه شده، میخوایم به تغییرات بدیم، زمان توقف میکنیم پس پنهان میشه. پس بالای نام شریف کلیک میکنم، ببین اگر ما در خانه خالی کلیک کنیم یا اندازه کامنت نیست، نیو کامنت نوشته میشه. اما اگر ما در شریف کلیک کنیم چون کامنت داره، زمانی که ببینیم برای اینجا ادیت کامنت نوشته است، بالای کلیک کنیم کرسر فعال میشه. حالا میتونیم تغییرات مورد نظر ما رو در کامنت بیاریم. این بود بخش کامنت یا نظریه. بعد از کامنت چی داریم؟ پروتکت شیت. پروتکت شیت چی معنی؟ پروتکت خودش به معنی محافظت کردن است. ما میتونیم از طریق شیت ما رو قفل بکنیم. قبلا در فایل، در انفو، در قسمت ورک بوک، پروتکت ورک بوک در اینجا خوانده بودیم با نام پروتکت کرنت شیت. همچنان در هوم و در قسمت فرمت در اینجا پروتکت شیت خوانده بودیم و این بار سوم است که این گزینه در ریویو تکرار شده. پس به این خاطر این گزینه رو خلاصه میگم، چون قبلا هم 2 بار یه درس دادیم. فقط خلاصه براتون میگم. در اینجا میتونیم رمز مورد نظر ما رو تایپ بکنیم، مثلا 2021 اوکی میکنیم. بار دوم باید عین رمز پرتیم، مثلا 2021 و بعد اوکی میکنیم. دیگه در شیت کس تغییرات آورده نمیده. اما با جزئیات نمیخوایم دست بدیم، چون قبلا این گزینه را در 2 درس قبلی
تدریس کردیم. پس اگه بخوایم در شیت تغییرات بریم ببین شیت دیگه تغییرات میه اما تنها در شیت نمیه، چون هر شیت میتونیم ما جداگانه قفل بسازیم. پس اگه بخوایم این شیت باز شوه دوباره بالای ان پروتکت شیت کلیک میکنیم حال ببین رمز میخواد. اگر رمز اشتباه تایپ کنیم باز نمیشه. زمانی که بالا ان پروتکت کلیک کردیم میگیم 2021 حالا اوکی میگیم ببینید شیت ما پس دوباره باز شد و اتومات قفل نمیشه. مجبور هستیم به خاطر قفل کردن دوباره پروتکت شیت بگیم و دوباره رمز مورد نظر ما را دوباره تایپ کنیم. پروتکت ورکبوکس چی است؟ این فقط ساختمان شیت قفل میکنه. یعنی چی؟ فعلا ببین ما میتونیم یک شیت نو ایجاد بکنیم بالا از کلیک بکنیم، یا میتونیم یک شیت حتی دلیت بکنیم بالا شیت مورد نظر راست کلیک کنیم اینجا بگیم دلیت شود تغییر نام بکنه. خب مثلا میگیم دلیت شود، یا هر تنظیمات شیت استفاده کردن میتونیم. اما زمانی که بالا پروتکت ورکبوک کلیک کنیم رمز مثلا 10 انتر دوباره هم عین رمز انتر اوکی بکنیم درست از شیت تغییر آورده میتونیم. چرا؟ چون به خاطر که از طریق پروتکت شیت را قفل نکردیم اما ساختمان شیت قفل است. این شیت اگه بخوایم دلیت کنیم دلیت نمیتونیم، اگر بخوایم تغییر نام بدیم نمیتونیم. یعنی چقدر شیت هایی که داریم در هیچ کدام از اینا ما تغییر آورده نمیتونیم، از نگاه نام، از نگاه مثلا از بین بردن از او، یا اگر بخوایم شیت نو ایجاد بکنیم یعنی در ساختمان شیتش تغییر آورده نمیتونیم. این درس هم قبلا در منوی فایل خوانده بودیم. خب این شیت دوباره رمز تایپ میکنیم حالا میتونیم که هر تغییراتی در ساختمان شیت بیاریم و بعد از او علاوه ادیت رنج است. از این قسمت میتونیم ما که در بخش انشیر ورکبوک فعلا غیر فعال است. چرا؟ چون ما بخش شبکه را در این کامپیوتر فعال نداریم. هرگاه کامپیوتر با هم نتورک باشه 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 ما باز بعدا از طریق میتونیم مشخص بکنیم رنج ما را از طریق نیو که چقدر ساحه ما در قسمت چی کلیک میکنیم سل تو رنج چقدر ساحه ما مثلا این مقدار ساحه ما قفل شود. بعد اینجا پسورد هم اندازیم. بعد زمانی که ما قفل میسازیم هدف از این نیست که ما در کامپیوتر قفل میشه، در کامپیوتر قفل نمیشه. یعنی هر تغییراتی که ما بخوایم در اینجا آورده میتونیم، اما از طریق کامپیوتر دیگه اگر کسی بخواد در تغییرات بره نمیتونه آورده. اما فعلا این بخش چیز قابل استفاده نیست، فعال نیست، چون به خاطر که کامپیوتر با هم نتورک یا شبکه نیستن یا با هم وصل نیست. پس این بود درس امروز ما. اگر از ویدیو ما خوشتان آمده باشه ویدیو ما لایک بکنین، چنل ما سابسکرایب بکنین و زنگوله را هم فشار بدین تا ویدیو جدیدی که آپلود میکنیم برای شما آگاهی داده شه.